با سلام به همه شما دوستان عزیز، امیدوارم حال همتون خوب باشه. در برنامه‌های قبل گفتیم که فکر یک ابزار بسیار قدرتمنده که به ما داده شده تا با کمک اون بتونیم زندگی راحت‌تر و مطلوب‌تری رو برای خودمون و اطرافیانمون بسازیم. ولی متاسفانه چون طرز درست استفاده کردن از فکر رو یاد نگرفتیم، همین ابزار تبدیل به بزرگترین دشمن ما در زندگیمون شده. همینطور در مورد این صحبت کردیم که فکر باعث به وجود اومدن ایگو یا همون من میشه که احساسات ما رو مثل خشم، مثل حسادت، کینه، اضطراب و احساسات منفی دیگه رو برانگیخته میکنه و بر اساس آمار و تحقیقات اگه نتونیم این احساسات رو کنترل بکنیم به بیماری‌های جسمی و روانی جدی دچار خواهیم شد. گفتیم که افکار اعتیادگونه و منفی ما باعث میشن که دائم توی رنج و عذاب باشیم و گفتیم که دو دسته رنج تو زندگی ما انسان ها وجود دارن. دسته یک رنج هایی هستن که خودمون برای خودمون و دیگران ایجاد میکنیم و دسته دوم رنج هایی هستن که از طرف زندگی به ما داده میشن تا ما رو وادار بکنن که به درون خودمون بریم و چیستی و هویت واقعی خودمون رو پیدا بکنیم. رنج هایی که زندگی به ما میده به این خاطر هست که پیام هایی رو که برای رشد معنویمون لازمن به دست بیاریم. مولانا تو یکی از شعرهاش میگه این جفای خلق با تو در جهان، گر بدانی گنج زر آمد نهان. خلق را با تو کج و بدخو کند، تا تو را ناچار رو آن سو کند. یعنی رنج هایی که از طرف افراد مختلف و چالش ها و حوادثی که از بیرون به سمت تو میاد و برای تو اتفاق میفته، در حقیقت اگه متوجه بشی یک گنج بسیار با ارزشیه و به خاطر این که تو رو وادار بکنه که به خودت بیای و دریچه معنوی درونت رو باز بکنی داره اتفاق میفته. امروز میخوایم در مورد هدف و معنای زندگی صحبت بکنیم و ببینیم که چه کسانی در زندگی کاملترین، شادترین و رهاترین آدم ها هستند. اگه به اطرافتون دقت کنین دسته های مختلفی از مردم رو میبینین. یه سری از اونا فقط به دنبال پول و موفقیت هستن. خیلی هم که به اون موفقیت و پول رسیدن باز هم شاد و راضی نیستن و زندگی براشون بی‌معنی و تکراری شده. یه سری دیگه هم هستن که خودشون رو غرق در کار کردن که فقط زمان رو گذرونده باشن. دسته دیگه هم هستن که زندگی براشون کاملا پوچ و بی‌معنی و بی‌رحم و ناقصه و هیچ انگیزه‌ای هم برای ادامه زندگی ندارن. دسته دیگه هم هستن که فقط نگاه میکنن که دیگری چه کار کرده و اونها همون رو تقلید بکنن و فکر میکنن که اینطوری به چیزی که او هست نزدیکتر میشن، چون اون آدم موفق رو کاملا باور دارن. ولی چون از خودشون استقلال فکری و قدرت تصمیم گیری ندارن، سعی میکنن فقط اهداف یا برنامه‌های اون شخص رو بدزدن و کورکورانه هر کاری رو که اون انجام میده اونام انجام بدن. به عنوان مثال هر جا که اون برای مسافرت انتخاب میکنه برن، مثل اون لباس بپوشن، کارهایی که اون میکنه رو انجام بدن و در حقیقت فقط میخواد زندگیشون رو اینطوری گذرونده باشن. و همه اینها هم رفتارها و کلکها و نقابهای ایگو هست که تو برنامه‌های قبل در موردش صحبت کردیم که ایگو نمیخواد کم بیاره، نمیخواد فراموش بشه و میخواد همیشه پررنگ بمونه. به طور کلی عده زیادی از انسان‌ها رو می‌بینیم که کاملاً سردرگمن و اگه ازشون بپرسی که معنای زندگی تو چیه و یا چه چیزی واقعاً تو رو از لحاظ روحی و درونی خوشحال و راضی میکنه، در واقع هیچ حرفی برای گفتن ندارن. اصلاً نمیدونن شادی واقعی چی هست. اینجا میخوام از منظر روانشناسی و معنوی این مسئله مهم رو براتون توضیح بدم تا شما هم به این فکر کنید که
توی زندگیتون تو کدوم نقطه ایستادین؟ آیا تو محل مناسبی ایستادین و یا لازمه که جاتون رو تغییر بدین؟ تو زندگی همه ما انسان‌ها دو نوع هدف وجود داره. یکی هدف بیرونیه و یکی هم هدف درونی. هدف بیرونی هدفهایی هستن که به زندگی زمینی ما مربوط میشن، مثل مدرک گرفتن توی رشته تحصیلی، ازدواج کردن، بچه دار شدن، شغل پیدا کردن، خونه خریدن، ماشین خریدن، پول بیشتری در آوردن و از این قبیل کارها. و به محض اینکه ما به یکی از این اهداف بیرونی برسیم فقط برای مدت کوتاهی خوشحال میشیم و بعد دوباره به تکاپو میافتیم که بریم و یه چیز دیگر رو به دست بیاریم و فقط میخوایم چیزهای دیگری رو به دست بیاریم. چرا؟ چون هنوز اون شادی و رضایتمندی پایدار و کامل رو بهش نرسیدیم. تحقیقات توی روانشناسی نشون داده که هدف واقعی، اصلی و کامل و همیشگی انسان‌ها درونیه و حسیه که با بودن و با چیستی و با چرایی انسان‌ها سر و کار داره. و وقتی که او این حقیقت رو میفهمه دیگه هدف بیرونی زندگی براش بسیار سطحی و کم ارزش جلوه میکنه. آبراهام مزلو، روانشناس معروف آمریکایی و پدر روانشناسی انسانگرا، یک نظریه‌ای رو طراحی کرد. اون نیازهای اساسی و اصلی روانی و فیزیکی انسانها رو در 5 طبقه یک هرم یا یک مثلث قرار داد. طبقات پایین‌تر هرم نیازهای حیاتی‌تر و ساده‌تر و طبقات بالاتر نیازهای پیچیده‌تر ولی کمتر حیاتی رو نشون میدن. نیازهای طبقات بالاتر فقط وقتی مورد توجه فرد قرار میگیرن که نیازهای طبقات پایین برطرف شده باشن و هر وقت که فردی به طبقات بالاتر حرکت کرد نیازهای طبقات پایین کمتر مورد توجهش قرار میگیرن. اگر هم در شرایط خاص به یک نیاز در طبقات پایین احتیاج پیدا کرد به صورت موقتی اون نیاز اولویت پیدا میکنه ولی هرگز به صورت دائمی به طبقات پایین بر نمیگرده. به عنوان مثال یه تاجر موفق که عاشق کارشه در صورتی که مبتلا به سرطان بشه و بیمار بشه میاد نیاز به طبقه پایین که سلامتی هست پیدا میکنه و میاد وقت و انرژی زیادی رو برای بهبود یافتنش مصرف میکنه، اما همچنان به کار و موقعیتش به عنوان یک فرد موفق میباله و احتمالاً در صورت توان دوباره به کارش برمیگرده و زندگیشو از سر میگیره. 4 طبقه اول نیازهای پایه زندگی انسان هستند. این نیازها در صورتی که تأمین بشن حس خاصی به فرد نمیدن، ولی در صورتی که تأمین نشن او رو دچار اضطراب و نگرانی میکنن. طبقه اول نیازهای جسمانی و فیزیولوژیکی هستند، مثل غذا خوردن، خوابیدن، نفس کشیدن. طبقه دوم امنیت داشتن هست، امنیت جانی، امنیت مالی، شغلی، داشتن بهداشت و سلامت موندن، امنیت در برابر حوادث و بیماری ها. طبقه سوم نیازهای اجتماعی هست، مثل دوستی، صمیمیت، خانواده داشتن، پشتیبان داشتن، روابط مناسب داشتن و اینکه همه افراد نیاز دارن توسط دیگران دوست داشته بشن و خودشون هم کسی رو بهش علاقه داشته باشن و عاشقش بشن و این عشق رو پیدا بکنن، چه از لحاظ جنسی و چه غیر جنسی. و در نبودن چنین پذیرفته شدنی فرد در معرض تنهایی، اضطراب اجتماعی و یا افسردگی قرار میگیره. طبقه 4 نیازی بر رضایت و احترامه. این طبقه میگه انسان نیاز داره به خودش احترام بذاره و از خودش رضایت داشته باشه و همچنین هم به دیگران احترام بذاره و هم اونها بهش احترام بذارن و عدم تعادل در مورد این نیازها میتونه به کمبود احترام به خود، اعتماد به نفس پایین و عقده‌های درونی منجر بشه. و طبقه 5 که نیازهای ذهنی و فکری در جهت متعالی شدن انسانه. بهش نیازهای رشد دهنده یا سلف اکچوالیزیشن هم میگن. این طبقه میگه که انسانها نیاز دارن ذهن و فکر و هوش خودشون رو گسترش بدن. این نیازها شامل میل طبیعی انسان برای یاد گرفتنه،
اکتشاف، دیدن نقاط جدید و خودشکوفایی و رشد معنویه. متعادل نبودن در مورد این نیازها هم باعث عقده‌های درونی و اعتماد به نفس پایین میشه. مازلو متوجه شده بود که افراد خودشکوفا از لحاظ توسعه روانی کاملترین انسان‌ها هستند و از زندگی رضایت و درک بسیار بالاتری نسبت به سایرین دارند. مازلو کتاب معروفی داره به نام به سوی روانشناسی بودن Toward the Psychology of Being که خصوصیات افرادی که به این مرحله یعنی مرحله بالای هرم رسیدن رو توضیح داده. این افراد از پتانسیل ها و استعدادهاشون در زمینه یا زمینه های خاصی بهترین استفاده رو کردن. این افراد درک شفاف و واضح‌تری از واقعیت ها دارن و راحت‌تر با اونها کنار میان. اونها تجربه ها، اشخاص یا اشیا رو بهتر ارزیابی میکنن و به خوبی میتونن راست رو از دروغ تشخیص بدن. در افکار و رفتارهاشون راحت و بی‌پروا هستن و چندان دنبال روی قواعد قدیمی یا رایج اطرافشون نیستن، ولی اونها رو نادیده هم نمیگیرن. اونها به هیچ عنوان نیازی به تشویق شدن از طرف بیرون ندارن و انگیزه ها و نیرو محرکشون تو هر کاری کاملا درونیه. به شدت خلاق هستن و دوست دارن مشکلات مختلف رو حل بکنن، به خصوص مشکلات یا مسائل مربوط به دیگران رو. به طور کلی اونا فکر میکنن که دارای نوعی مأموریت یا هدف فلسفی یا اخلاقی تو زندگیشون هستن. از مسائل ساده زندگی و روزمره، طبیعت، بچه ها و موسیقی شدیداً لذت میبرن. با سایر افراد و انسان‌ها احساس نزدیکی، یگانگی و وحدت میکنن. اونها دوستان نزدیک کمی دارن ولی به طور کلی با همه ارتباط برقرار میکنن. اونا در برخورد با بیشتر افراد صبور و مهربون هستن، اما در انتقاد از اشخاص دروغگو، متکبر، خود بزرگبین، فریبکار بسیار واقع‌گرا، رک و تند هستند. روحیه آزادمنش و دموکرات دارن. این افراد عمیقاً به دیگران و نظر اونها فارغ از هر گونه طبقه اجتماعی، باور سیاسی، نژاد و رنگ پوست و غیره احترام میذارن و با اونها رفتار دوستانه دارن. به نظر اونها از هر کسی آدم میتونه چیزی یاد بگیره. بنابراین به هر فردی به عنوان یک معلم که میتونه دانش اونها رو بیشتر بکنه احترام میذارن. روانشناسی نشون میده که 90% مردم تو طبقه 1 و 2 باقی میمونن و به سختی میتونن بالاتر برن و معمولاً دچار سردرگمی، نارضایتی از زندگی، اضطراب عمیق، عذاب وجدان هستن، چون از استعدادهای بالقوه و پتانسیل‌هایی که دارن هیچ گونه استفاده‌ای نکردن. خیلی از اونها میرن به طبقه 3 که بتونن عشق رو تجربه بکنن، ولی چون رفتن به اون مرحله بر اساس تمایل نیاز جنسیه، دوباره به طبقه 1 و 2 برمیگردن. چرا؟ چون در واقع عشقی در کار نیست و وقتی که عشقی که از سر شعور، آگاهی و خلوص نباشه و حرمت رو نشناسه، قطعاً رشد نمیکنه و از بین میره. حالا شعری از حافظ رو براتون میخونم که در نظرش با روانشناسی امروز تقریباً یکی بوده. ای دلان دم که خراب از می گلگون باشی، بی زر و گنج به 100 حشمت قارون باشی. در مقامی که صدارت به فقیران بخشند، چشم دارم که به جاه از همه افزون باشی. در ره منزل لیلی که خطرهاست در آن، شرط اول قدم آن است که مجنون باشی. نقطه عشق نمودم به تو هان سهو مکن، ورنه چون بنگری از دایره بیرون باشی. کاروان رفت و تو در خواب و بیابان در پیش، کی روی ره ز که پرسی چه کنی چون باشی. تاج شاهی طلبی گوهر ذاتی بنمای، ور خود از گوهر جمشید و فریدون باشی. ساغری نوش کن و جرعه بر افلاک فشان، چند و چند از غم ایام جگرخون باشی. حافظ از فقر مکن ناله که گر شعر این است، هیچ خوشدل نپسندد که تو محزون باشی. حافظ تو این شعر به دل خودش توصیه هایی داره که در اصل داره به در میگه که دیوار بشنوه، یعنی داره خطاب به انسان میگه و میگه ای دل من،
زمانی که تو از اون شراب سرخ رنگ و گلگون مست و خراب بشی، منظورش اینه که وقتی از خواب ذهنت بیدار بشی و از شر ایگو و منت و نفست و ذهنیتت و از وابستگی ها و تعلقات این دنیایی رها بشی و هدف درونی زندگیت رو پیدا کنی، اون موقع مست واقعی خواهی بود و خواهی دید که بدون داشتن تعلقات زندگی مثل جواهرات، منزلت اجتماعی و چیزهای دیگه، شکوه و جلال و منزلتی بالاتر از قارون رو پیدا می‌کنی. معنی ثروت و دارایی در زندگی زمینی و امروزی یعنی داشتن وضعیت اقتصادی خوب، پول و جایگاه اجتماعی، شغل پردرآمد، خونه بزرگ، اتومبیل گرون قیمت و نظیر این چیزها و نداشتن اینها به معنی فقر یا فقیر بودنه. درسته؟ در صورتی که در معنویت معنیش کاملا برعکسه. یعنی به کسی میگیم ثروتمند که از همه اون چیزهایی که گفتیم مثل جواهرات و پول و مقام و دارایی بی نیاز باشن و اصلا به این چیزها وابستگی نداشته باشن. این فقیر بودن و فارغ از من و تعلقات سطحی و زمینی بودن خیلی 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 تو معنویت ارزشمنده. و اینجا حافظ میگه که در مقامی که صدارت به فقیران بخشن، چشم دارم که به جاه از همه افزون باشی. میگه من از تو انتظار دارم که تو این زندگی فقیر باشی تا شایسته اون مقام برتر باشی. و منظور از فقیر یعنی دست و وجودت از همه افکار منفی، عقده ها، حسادت ها، خشم و طمع و وسوسه های مختلف خالی باشه تا به اون درجه از بزرگی و شکوه برسی که بتونی از همه مخلوقات این عالم بهتر باشی و جایگاه اصلی خودت رو اونطور که سزاوارش هستی پیدا کرده باشی. در ره منزل لیلی که خطرهاست در آن، شرط اول قدم آن است که مجنون باشی. میگه اگه عشق لیلی رو میخوای به دست بیاری، عشق لیلی یعنی همون پیدا کردن خود و رسیدن به ذات خداست، که میگه اگه میخوای به این درجه از رهایی برسی، شرط اول اینه که باید مثل مجنون دست از خیلی چیزا بکشی و عاشق و دیوانه بشی و برات مهم نباشه که دیگران در مورد تو چی فکر میکنن. و چون همیشه به دست آوردن اهداف با ارزش و بزرگ خطرات زیادی رو هم داره و اکثر مردم هم چون خودشون توانایی به دست آوردن خیلی چیزا رو ندارن، کسی رو هم که دنبال اهداف خاصی بخواد بره رو دیوونه خطاب میکنن. ولی تو راهی که مطمئنی درسته برو و حرف مردم اصلا برات مهم نباشه. و میگه اگه به راهی که داری میری مطمئنی و میدونی که تو مقصدت به چه چیزهایی میرسی، خیلی باید حواست جمع باشه. چون اگه حواست نباشه و من ذهنی و افکارت و دیگران رو تأثیر بذارن، یهو به خودت میای و میبینی که خیلی از راه خودت دور شدی، یعنی از اون دایره مورد نظر بیرون افتادی. و مثال میزنه که شبیه کسی میشی که قبلنها در زمان قدیم با کاروان به جایی میخواستن مسافرت بکنن و تو خواب میمونی و ناگهان وقتی حواست نباشه به خودت میای و میبینی که کاروان رفته و تو موندی و یک بیابان روبروی تو و هیچ کسی هم وجود نداره که تو ازش بخوای آدرس بپرسی. اون موقع میخوای چی کار کنی؟ میخوای به کدوم طرف بری و عاقبت تو چی میشه؟ پس حواست جمع باشه که گم نشی. میگه اگه به دنبال اون تاج سلطنت هستی و میخوای به اون مقام بالا برسی، باید یه خودی نشون بدی و حرکت بکنی. مهم نیست که حتی اگر هم نژاد جمشید یا فریدون باشی. پس پاشو غم و رنج و درد و ناراحتی و من ذهنیت رو و این فکرهای پوچ و تکراریت رو بریز بیرون و خودتو رها کن و بعد یک جرعه از اون شراب الهی که تو درونت هست بنوش بعد از رها کردن همه این چیزها و از این عشق خودت به تمام عالم پخش بکن. و حافظ میگه این دنیا فانیه و همه چیز موقتیه، پس ناله ها و شکایت ها رو کنار بذار، چون هیچ کسی دوست نداره که تو رو غمگین و ناراحت و افسرده ببینه.
بینندگان عزیز، به پایان برنامه امروز رسیدیم و شما رو به خدای بزرگ میسپارم تا هفته آینده. خدا نگهدار همتون.